توی این ویدیو میخوایم با همدیگه آموزش این جعبه جواهرات رو ببینیم که همجور که میبینی این جعبه جواهراتی که من بافتم سایزش نرمال معمولی در حد چند تا گوشواره، انگشتر، دستبند و اینا توش جا میشه، ولی خب طبق آموزشی که بهتون دادم شما میتونین این سایز رو بزرگ و کوچیک کنین و طبق سلیقه خودتون تغییرش بدین. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی به هم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این جعبه جواهری که من بافتم تقریبا از 150 گرم مهره پلاستیکی سایز 8 از نوع تراشه استفاده کردم. تقریبا 20 متر نخ ماهیگیری شماره 5 و همچنین یک عدد نخچین. برای شروع تقریبا 2 متر نخ جدا کنین بچه ها. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل بچه‌ها چهارمی و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین. به این شکل. حالا سر دیگه نخ رو به صورت مخالف واردش کنین. همسر کنین و بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد بچه‌ها 3 تا دونه مهره برمی‌دارین. یکیشو می‌ندازین داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ. به این شکل. حالا سومی رو میندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، همینجا سرنخ نگرش میدارین و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف واردش میکنین، به اصطلاح میبافین، همسر میکنین و بعد میکشین. به این شکل دومین خونمون هم بچه ها که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. حالا باید همین روتین رو ادامه بدیم، روتین همین خونه دوم رو که چی بود؟ 3 تا دونه مهره، یکیش داخل این سرنخ، یکیش داخل اون سرنخ و با سومی میبافیم. به این شکل هم از سومی خونمون که دوباره یه خونه 4 تایی هست. حالا من همین شکل روند بافتم رو ادامه میدم. خونه آخر از این ردیفم که ردیف اولم باشه رو میام که بهتون بگم که چه شکلی ببافیم و بعد وارد ردیف دوم و ادامه کار بشیم. خیلی خوب بچه، من اینجا همینجوری که میبینین الان 6 تا خونه بافتم. الان میخوام خونه هفتم و خونه آخر از ردیف اولم رو ببافم. اینجا بچه شما میتونین سایز کلا این جعبه رو متغیر ببافین طبق نیاز خودتون، طبق چیزی که دوست دارین. همونجوری که توی اینترو دیدین جعبه من یک جعبه مربع هست و الان من قراره یک سطح مربع ببافم که این الان حالا طول یا عرضش میتونیم بگیم باشه. دارم بهتون میگم که میتونین سایزش رو عوض کنین. الان میتونین اینجا رو کوچیک‌تر ببافین، کمتر ببافین، بیشتر ببافین. حالا یکم ویدیو رو بزنین جلو و عقب ببینین در ادامه دوست دارین که چه شکلی تغییرش بدین. حالا من هر چقدر بگم بهتره که ببینین بعد تصمیم بگیرین تا اینکه فقط بشنوین.
حالا بچه‌ها واسه بافت خونه آخر 3 تا دونه مهرتون رو بیارین و اینجا هر 3 تا رو بندازین داخل یه سرنختون. فرقی نداره کدوم. و بعد ببافین. به این شکل سومی رو بیارین سرنخ. توی دستتون نگه دارین. و سر دیگه نخ رو صورت مخالف رد کنین و ببافین این خونه رو و تکمیل کنیم ردیف اول از کارمون رو. به این شکل اینم از اتمام بافت ردیف اول ما. حالا میخوایم وارد بافت ردیف دوم بشیم. واسه شروع بافت ردیف دوم 3 تا دونه مهرتون رو بیارین و اینجا هر 3 تا رو بندازین داخل این سرنخی که الان بهتون میگم. الان ما 2 تا سرنخ داریم. یه سرنخ به سمت بافته، یه سرنخ به سمت بیرونه. هر 3 تا رو بندازین داخل این بیرونیه و ببافین. به این شکل اینم از خونه اول از ردیف دوممون. بچه واسه بافت ردیف خونه های بعد وارد یک روتین میشیم. به این شکل که الان بچه ببینید دو سرنخ داریم. یه سرنخ به سمت پایین که به سمت بافت هست و یه سرنخ به سمت بالا به سمت بیرون بافت. اینجا در وهله اول این نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین. و اینجا 2 تا دونه مهره بردارین و هر 2 تا رو بندازین داخل این نخ بالا و ببافین. به این شکل دومی خونه از ردیف دوممون هم تشکیل شد. حالا روتین همین خونه دومیه رو هی بعد تکرار کنیم که چی بود؟ نخ پایین از مهره کنارش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل بچه‌ها اینم از خونه سوم. حالا همین روتین بافت رو ادامه بدین. من ادامه میدم خونه آخر از این ردیف میبینمتون. خیلی خوب بچه‌ها ببینین من رسیدم به خونه هفتم از ردیف دومم که میشه خونه آخر از ردیف دوم. اینجا نخ پایین رو که در وهله اول مثل روتینمون از مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل.
حالا 2 تا دونه مهره برمیدارین و هر 2 تا رو این دفعه میندازین داخل همین نخ پایین و میبافین. به این شکل. اینم از اتمام ردیف دوم. حالا بچه‌ها روتین این ردیف رو داشتین، اولش، پایانش، خونه های وسط، همین رو هی تکرار کنین و ردیف روی ردیف ببافین تا جایی که دوست دارین طول یا عرض جعبتون باشه. من میخوام این بهتون گفتم میخوام این جعبم این حالت مربع باشه همینجور که دیدین. پس اینجا من 7 ردیف میبافم. 2 تا این شو که بافتیم با هم، یه 5 ردیف دیگه میبافم و میام. شما خودتون تصمیم بگیرین که میخواین چند اندازه باشه و بیاین که بعد با هم ادامه بدیم. خیلی خوب بچه، همینجوری که میبینین من بافت این قسمت رو تکمیل کردم و به این شکل یک مربع 7x7 دارم. حالا واسه ادامه من تقریبا 2 متر رو برای نخ جدا میکنم و بچه ها اینجا ما یه چند مرحله کار داریم واسه اینکه این قسمت از بافتمون به اتمام برسه. ببینید مرحله اول اینه که ما الان قراره داخل این مربع، داخل این بافتمون یه بافت بزنیم. حالا به این شکل ببینید. حالا توضیح نمیدم، بیشتر عمل میکنم. ببینید این خونه های دور کار رو میبینید. خب این خونه ها، بذاریم با یه چیز تیزتر بیام. نگاه کنین این خونه های دور کار که همگی مشخصن. خب حالا این خونه ها، این مهره هاشون ببینید، این پترن. حالا اگه بتونم اینجا واسهتون یه چیزی میکشم روی صفحه، ما روی اینها میخوایم ببافیم. شروع میکنیم. ببینید من از این، حالا فرقی نداره، از این مهره، از این خونه دور نخم رو رد میکنم و بریم که شروع کنیم. ببینید 3 تا دونه مهره برمیدارم واسه شروع و میندازم داخل یه سرنخم. فرقی نداره کدوم، ولی اگه میخوایم با من ببافیم بندازین داخل این سرنخ و ببافین. میبینید الان اینجا ما یه خونه اینجا تشکیل شد که به صورت عمود روی این قسمت از بافتمونه و از این به بعد وارد یک روتین میشیم و روتینمون هم اینه که این نخ پایین که به سمت بافت هست، نخ بالاست، نخ پایین، این نخ پایین رو هر دفعه از مهره کناریش رد کنین و مهره کناری هم روی همون مسیریه که بهتون نشون دادم. الان اینجا من میشه کدوم؟ بر اساس اینکه الان اینجاییم، این نخ پایین منه، ما روی همون مسیر که بهتون نشون دادم قرار این کار انجام بدیم. پس مهره کناری من میشه اینجا، از همین یکی از این خونه های دور به این شکل. و حالا اینجا 2 تا دونه مهره برمیدارین میندازین داخل نخ بالا و میبافین.
ببینید اینم دومین خونه که به این شکله. حالا همین روتین رو ادامه میدیم. نخ پایین از مهره کناری رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. ببین بچه‌ها اون مسیر این خونه های دور که گفتم، خب ما با مهرهای پایینه، خب پایین هر خونه کار داریم. ببینین الان اینا مهرهای پایین کارن و دوباره این مهرهای پایینشون توی این جهت. حالا میبافیم اگه نفهمیدین گیج نشین. الان دوباره من نخ پایین رو از مهره کناری رد میکنم و با 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا میبافم. به این شکل من از خونه سوم. حالا بچه من بافت رو ادامه میدم. هر گوشه میام که بهتون بگم که دقیقا چیکار کنین و خونه آخر که این قسمت رو با هم دیگه ببافیم و مشکلی هم پیش نیاد. خیلی خوب بچه من همین شکلی بافت رو که میبینین ادامه دادم. الان اینجا این خونه رو که من بافتم که میبینین میخوام بیام روی این وجه. خب همینجوری که میبینین روی این وجه نخ پایین رو از این مهره از این خونه دور من که رد کنم وارد وجه بعدی میشم. الان اینجا 2 تا دونه مهره میندازم داخل نخ بالام و میبافم. همین شکلی این وجه رو میبافم تا برسم به اون یکی وجه. اونجا میبینمتون. خیلی خوب بچه من الان اینجا همینجوری که میبینین 5 تا خونه این وجه رو هم بافتم. الان میخوام بیام وجه بعدی. نخ پایینمه که وجه بعدی میشه این خونه دوم از اینجا. این مهرش نخ پایینم رو ازش رد میکنم و به این شکل بافت من وارد این جهت میشه و با 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا این وجه رو هم میبافم دوباره اینجا میبینمتون. خب بچه ها من این وجه رو هم بافتم 5 تا دونه خونهش رو همینجور که میبینین و الان میخوام وجه آخر رو به اتمام برسونم که واسه وارد شدن به وجه آخر این نخ پایین رو نگاه کنین. الان این تنها وجهیه که خالی مونده که البته که خونهش رو داریم. این خونه دوم این مهره پایینش نخم رو رد میکنم و وارد بافت این وجه میشم. دیگه این رفت. خب به این شکل حالا من این وجه رو شروع به بافت میکنم. به این قسمت که رسیدیم میام خونه آخر رو با هم ببافیم. خیلی خب بچه ها من اینجا دیگه تقریبا این دورگیری رو ما اینجا انجام دادیم و الان رسیدم به خونه آخر. خونه آخر بچه ها این نخ پایینتون رو علاوه بر این مهره کناریش که این مهره باشه از این مهره از اولین خونه این قسمت رد میکنین به این شکل و حالا اینجا با یه دونه مهره بافت رو اینجا به اتمام میرسونیم به این شکل. حالا من نخم رو رد میکنم و میام که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه ها حالا میخوایم وارد مرحله بعد بشیم از بافتمون. این دو رو که دیدین همین شکلی بافتیم و یه همچین شکلی واسمون به وجود اومد. الان من تقریبا دوباره یه مقدار نخ جدا میکنم و دقیقا میخوام همین کار رو به جاش این لبه ها این مهرهای لب کار انجام بدم. فرقی نداره کجا شروع کنین. دقیقا همون روتین اینجاست فقط توی یک مسیر دیگه. نگاه کنین الان واسه شروع
3 تا دونه مهره برمیدارین، با من میخوایم ببافین، بندازین داخل این سرنخ و ببافین. میبینین اولین خونه که به این شکل هست اینجا تشکیل شد. از این به بعد وارد یک روتین میشیم به این شکل که الان بچه ببینید یه نخ داریم به سمت پایین به سمت بافتتون، یه نخ بالا به سمت بیرون بافت. این نخ پایینیه رو توی هر مرحله از مهره کناری رد میکنیم. دو تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل همین نخ بالا و میبافین. به این شکل اینم دومین خونه. حالا همین روتین رو باید ادامه بدین. نخ پایین هر دفعه از مهره کنارش رد میشه و با 2 تا دونه مهره بافت میشه. بچه‌ها مهره ها رو این دورگیری و یک جورایی دور کل این کار روی تمام این مهره ها، روی این مسیرهای مهره‌های لب این بافتتون باید انجام بدین و همین شکلی بافت رو ادامه بدین. من الان ببینید بچه همین روتین رو میرم تکرار میکنم تا اینکه این دور تا دور رو بگیره. خونه اول این یعنی انتهای کار در راستای خونه اول، در کنار خونه اول اینجا میبینمتون.